اونور دریای نمور که شهر رویایی و دور، با مردم دراز گوش، نه آدمن نه جن و زار، نه پرین نه جن غار. عجوز مجوز اسمشونه، گله داری کارشونه. چاقو تیز کنی قیچی، قصه های رنگ و برنگی، زیر گنبد کبود دروغ میگن هیچکی نبود میخریم. کت و شلوار بدون درس، رستم و سهراب و گودرز، خواب شب با گوش مفت، وزن و آزان کلافت میفروشیم. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این اولین اپیزود از سری اپیزودهای شب قصه پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستیه که من داخل اون برای شما قصه میخونم. اگر از شنوندگان پروپاقرص داستامینوفن هستید و اگر نیستید، لطفاً برای حمایت از شاهنامه به نثر حتماً کانال ما رو سابسکرایب کنید و لایک و کامنت یادتون نره. امیدوارم که از شنیدن این اپیزود لذت ببرید. سالهای خیلی دوری مرد شکارچی بود که از راه شکار کردن حیوونا و پرنده ها لقمه نونی فراهم میکرد و شکم زن و بچه‌ش رو سیر میکرد. زد و یه روز مرد شکارچی ناخوش شد. توی خونش افتاد و هر روز حالش بدتر میشد. یه روز زنش رو صدا زد و گفت: ای زن، بیا پیش من بشین، میخوام وصیت کنم. آدمیزاد تخم مرگه، منم مرگم نزدیک شده، اقلن تا نمردم میخوام وصیت کرده باشم. و بعد شروع کرد به وصیت کردن. زن خوب من، تو سالها توی این خونه زحمت من رو کشیدی، با بود و نبود من تا به امروز ساختی و حرف نزدی. اگر من مردم، گوشه صندوق خونه رو زمینشو بکن، یه کوزه یه سکه طلا پیدا میکنی، اون رو بیرون بیار، با اون پول خرج خودت و بچه کوچیک من رو بده. ولی باید قناعت کنی و زیاد خرج نکنی، چون که بچه ما باید با این پول بزرگ بشه. وقتی هم بچه بزرگ شد، تیر و کمون من رو به اون بده و بهش بگو بابات وصیت کرده که از همین راه شکارچیگری نون تو خودشو در بیاره. به پسرم بگو خیلی از شهر خارج نشه، همین دور و ور شهر شکار کنه. بعد هم صورت زنش و بچه‌شو ماچ کرد و مرد. زن شکارچی بعد از اینکه شوهرش مرد، به هر بدبختی بود نعش شوهرشو کول کرد و توی یک قبرستونی چال کرد. یک چند روزی هم غمگین و ناراحت بود و برای شوهرش گریه میکرد تا بعد از چند روز یهو یاد وصیت شوهرش افتاد. پا شد اومد توی صندوق خونه و گوشه اونجا رو شروع کرد به کندن. یکهو یک کوزه سرش پیدا شد. کوزه رو در آورد و آوردش توی اتاق. سرشو وا کرد، دید پر از سکه های طلاست. پولها رو ورداشت و همینطور که شوهرش وصیت کرده بود کم کم خرج میکرد که زود پولا تموم نشه. تیر و کمون اونا هم برد توی صندوق خونه قایم کرد. روزها گذشت، ماهها و سالها گذشت. یواش یواش پسر اونا بزرگ شد. یه شب از همین شبا که پسر و مادر پیش هم نشسته بودن و با هم حرف میزدن، مادر به پسرش گفت: میدونی پسرم، بابای تو شکارچی بود. خرج من و تو رو از شکاری که روزا میرفت و میآورد میداد. وقتی که میخواست بمیره وصیت کرد که تیر و کمونش رو به تو بدم، که وقتی بزرگ شدی شغل باباتو پیش بگیری. پسرش که اسمش ابراهیم بود گفت: مادر، تیر و کمون بابا حالا کجاست؟ منم خیلی دوست دارم شکارچی بشم.
مادر سری بلند شد و رفت توی صندوق خونه و تیر و کمون رو آورد و داد به ابراهیم. ابراهیم نگاه کرد، دید چه تیر و کمون خوب و قشنگیه. خیلی خوشش اومد و به مادرش گفت مادر من همین فردا شروع میکنم و شغل پدرم رو دنبال میکنم. اون شب گذشت. فردا صبح که مادر و پسر از خواب بلند شدن و نون و چایشون رو خوردن، ابراهیم پا شد لباساشو پوشید، تیر و کمون باباشو هم برداشت و گفت مادر من میرم واسه شکار. مادرش گفت پسرم زیاد از شهر خارج نشیا، همین دور و بر باش. ابراهیم صورت مادرش رو بوسید و گفت دعام بکن که این روز اول یک شکار خوبی بکنم و از خونه بیرون رفت. ابراهیم اومد و از شهر رفت بیرون، در به در پی شکاری میگشت. انقدر رفت که یکو به یک جایی رسید و برگشت، پشت سرش رو نگاه کردید چقدر راه رفته. یه وقت آفتاب غروب کرده و اون هنوز داره راه میره و بیابونا و صحراها رو پشت سر هم میگذرونه. هرچی دور و برش رو نگاه کرد دید همش بیابون و صحرا. همینجور که داشت میرفت دید یه تپه توی چند قدمیشه. رفت بالای تپه و بنا کرد این طرف و اون طرف رو نگاه کردن. دید یکی دو میدون اون طرفتر یه باغ خیلی سبز و پر درخت و سر تا سر این باغ پر از چراغای کوچیک و بزرگه. اما جلوی همه چراغا 2 چراغ خیلی بزرگ و پر نور میسوزه که از همه اون چراغها بزرگترن. پیش خودش گفت چطور یه تیری بزنم به اون چراغ اولی که خیلی بزرگه تا ببینم چی میشه. حوصله‌اش هم سر رفته بود دیگه، شکاری هم نکرده بود، بازیش گرفته بود. گفت حالا از این راه دور بذار یه دونه از این چراغا رو بزنم بهتره کنم. یه دونه تیر گذاشت توی چله کمونش و ول کرد. تیر پرواز کرد و خورد توی چراغ اول. چشمت روز بعد نبینه یه صدای بلندی از توی باغ بلند شد که زمین و زمون از این صدا بنا کرد به لرزیدن. ابراهیم که خیلی از این صدا ترسیده بود، پس از سر و صداها پیش خودش گفت هر چی باد آباد، یه تیر دیگه هم میزنم تو چراغ دومی. و همین کارو هم کرد پسری سرتق که این دفعه چنان صدا و نعره‌ای از توی باغ بلند شد که زمین بنا کرد به تکون خوردن، مثل اینکه زلزله اومده باشه. ابراهیم صبر کرد تا صدا تموم بشه. پیش خودش گفت حالا میرم ببینم صاحب این باغ کی هست. اومد پشت در باغ، توی باغو نگاه کرد. وسط باغ پر بود از چراغ و هیچ کس مثل اینکه توی باغ نبود. یواش یواش اومد جلو که چراغا رو تماشا کنه و ببینه چراغایی که با تیر زده چطوری شکستن. چشمش افتاد به یک جونور بسیار بزرگ که هر کدوم از موهای تنش مثل یک چراغ روشن بود. درست که نگاه کرد دید اون 2 چراغ بزرگی که ابراهیم زدشون و ترکوندشون چشم این حیوان بوده که اونها رو با تیر کور کرده. حیوان هم به علت خوردن تیر توی چشماش حالا مرده. فوری چاقوی شکارشو در آورد و پوست حیوانو بنا کرد به کندن. تا صبح اونجا معطل شد تا بتونه پوست این حیوانو بکنه. پوست رو جمع کرد و گذاشت توی توبره شکارشو از در باغ بیرون اومد. پیش خودش گفت این پوستو میفروشم و چند وقتی با اون خرج مادرمو در میارم. ابراهیم وقتی برگشت به شهر یک راست رفت سمت خونه. مادرش درو باز کردید پسرشه. ابراهیمو بغل کرد و بوسید و گفت پسرم دیشب کجا بودی؟ خیلی برات قصه خوردم. ابراهیم گفت مادر بیا تو، یه چیزی بهت نشون بدم. هر دو اومدن داخل اتاق و پستو. ابراهیم پوستو از توی توبره در آورد و نشون مادرش داد. چشم مادرش که به پوست خورد دید چه جونور بزرگی رو پسرش شکار کرده. گفت مادر چطور این حیوانو شکار کردی که تو رو اذیت نکرده؟ ابراهیم گفت شب بود، من از بیرون باغ 2 تیر به چشم این زدم. وقتی رفتم دیدم مرده. خیلی هم اول هول شدم ولی دیدم مرده. منم پوستشو کندم و آوردم. پوست خوبه مادر نه؟ مادرش گفت خیلی خوبه، باید قیمتی باشه. ابراهیم به مادرش گفت مادر فردا صبح اول وقت این پوستو میبرم بازار پوست فروشا تا ببینم چند میخرن. فردا صبح که ابراهیم از خواب بلند شد و نون و چاییشو خورد
پوست و گذاشت توی توبره و رفت بازار پوست فروشا. رفت در یه دکان پوست فروشی و به صاحب دکان گفت سلام آقا، پوست خوب دارم، میخری؟ صاحب مغازه هم گفت بده ببینم. ابراهیم پوست از توی توبره در آورد و داد به پوست خر. البته توی کتاب نوشته پوست خر. به نظرم اسم قشنگتری رو هم میتونستن انتخاب بکنن، یه مقداری ضایع است. مثلا میگن آقا کار شما چیه؟ میگه پوست خرم، پوست میخرم. حالا کاری نداریم. صاحب دکان که پوست میخرید وقتی چشمش به پوست افتاد دید عجب پوستی و تا حالا همچین پوستی رو ندیده. برای اینکه از موهای این پوست یک روشنی بیرون میزد، انگار که چراغ همه جای پوست رو گرفته. پوستخره گفت این پوست تو خیلی خوبه، چند میفروشیش؟ ابراهیم گفت 1000 تومن. پوستخر گفت کمتر نمیدی؟ ابراهیم گفت نه، مگه نمیبینی عجب پوست خاصیه؟ هرچی پوستخره چونه زد که کمتر پوستو بخره، ابراهیم گفت نمیدم که نمیدم و پوستو گذاشت توی توبرش و به راه افتاد. اومد در یه مغازه دیگه، یه پوستخر دیگه، دید یه حاجی پیرمردی پشت دکانش نشسته. بهش گفت حاجی پوست میخری؟ حاجی گفت بله ببینم. ابراهیم پوستو از توی توبره در آورد و داد به حاجی. حاجی نگاهی به پوست انداخت، دید عجب پوستیه، مثل چلچراغ همه جاش روشنه. حاجی گفت خب پسرم بگو ببینم این پوستو چندی میخوای بفروشی؟ ابراهیم هم دوباره گفت 1000 تومن. چه خبره؟ کمتر بده، من نقد حساب میکنم اما ابراهیم حرفش یک کلام بود، گفت 1000 تومن کمتر نمیدم. همینطور که داشتن با این حاجی چونه میزدن یهو رئیس شبگردای داروغه شهر از راه رسید. چشمش افتاد به پوست و اومد جلو و پوستو از حاجی گرفت. یه نگاهی به این پوسته کرد و گفت این پوست مال توه پسر؟ بله مال منه. خب چقدر میخوای بفروشش؟ 1000 تومن. رئیس شبگردا هم شروع کرد به چونه زدن که کمتر این پوستو بفروش، اما ابراهیم یک کلام بود، گفت 1000 تومن کمتر نمیدم. باز همینطور که ابراهیم داشت با رئیس شبگردا سر پوست چونه میزد از گرد راه داروغه شهر رسید. دید رئیس شبگرداش یه پوست خیلی قیمتی دستشو داره با یه پسر چونه میزنه تا پوستشو ازش بخره. اومد جلو، چشم رئیس شبگردا تا به داروغه افتاد، به حال خبردار جلوی خان داروغه وایساد. داروغه از پسر پرسید این پوست مال توه؟ ابراهیم هم گفت بله. پوستو از کجا آوردی؟ ابراهیم هم همه اون چه که برش گذشته بود رو برای داروغه شهر تعریف کرد. داروغه هم یه اشاره به رئیس شبگرداش کرد و گفت این پسر رو با خودت بیار به داروغه خونه و خودش جلو شروع به حرکت کرد. رئیس شبگردا هم ابراهیمو آورد توی داروغه خونه. وقتی ابراهیم اومد توی داروغه خونه دید عجب داروغه خونه خوبیه. دوروبر داروغه خونه کرسی های زیادی گذاشتن و روی هر کرسی یه سرداری نشسته و شمشیراشونو گذاشتن روی زانوهاشون و همه دارن به خان داروغه نگاه میکنن. داروغه رو کرد به رئیس شبگرداش و گفت 100 تومن بده به این پسر و بیرونش کن بره. ابراهیم که دید نمیتونه حرفی بزنه 100 تومنو گرفت و از داروغه خونه اومد بیرون. هنوز چند قدمی نرفته بود که دید رئیس شبگردا داره صداش میکنه. ابراهیم وایساد و گفت با من کار داری؟ رئیس شبگردا هم به ابراهیم گفت پوستو به من ندادی، داروغه ازت گرفت. 100 تومنم بیشتر بهت نداد. باشه تا تلافیشو سر در بیارم جوون. از این اتفاق چند روزی گذشت. یه روز خان داروغه یا همون داروغه شهر اومده بود توی داروغه خونه نشسته بود و رئیس شبگردا و سرداراش همه نشسته بودن. یه نگاهی به اطرافش کرد و گفت به به چه داروغه خونه خوبی داریم، چه پرده‌های قشنگی، چه سردارای شجاعی، چه شبگردای دلاوری. رئیس شبگردا بلند شد و گفت بله قربانت کردم، اما اماش چیه؟ قربان این داروغه خونه یه چیزی کم داره.
این داروغ خونه چی کم داره؟ اینجا یه سیب میزنه و به میرقصه و به میزنه و سیب میرقصه میخواد. داروغه تعجب کرد و گفت نفهمیدم. مگه سیب و به هم میرقصن؟ بله قربان، بله. این سیب و بهی که میگی کجا هست؟ رئیس شبگردو هم در جوابش گفت این یه جایی اون طرف هنده. باز داروغه پرسید کی میتونه بره این همه راه و کی میتونه اصلا اون سیب و بهو بیاره؟ رئیس شبگردا گفت خان داروغه به سلامت، ابراهیم. فقط ابراهیم میتونه اونو بیاره. داروغه گفت ابراهیم کیه؟ رئیس شبگردا گفت همون پسری بود که اون روز پوستو ازش خریدی. اون میتونه این سیب و بهو بیاره. داروغه هم یکی از شبگردهاشو فرستاد تا ابراهیمو بیاره. شبگرد رفت و ابراهیمو آورد داروغه خونه. داروغه تا ابراهیمو دید گفت ابراهیم تو باید بری هند. سیب و بهی هست که بهش میگن به میزنه سیب میرقصه و سیب میزنه به میرقصه. اون رو برای من بیار. 40 روز بهت مهلت میدم. اما اگر 40 روز گذشته اون رو نیوردی، هر جای این کره خاکی که باشی گردن تو میزنم. بعد هم داروغه بهش گفت هر چیزی لازم داری بگو تو برای رفتنت مهیا کنم. ابراهیم گفت فردا صبح میام پیش شما و میگم که چی میخوام. ابراهیم از داروغه خونه که بیرون اومد یک راست برگشت به خونشون. اتفاقی که افتاده بود رو برای مادرش تعریف کرد و بنا کرد به گریه کردن. بهش گفت که من چجوری پاشم برم هند؟ چجوری اصلا این سیب و به رو بردارم بیارم؟ اما مادرش گفت قصه نخور، خدا بزرگه. اون شب شامشونو که خوردن و خوابیدن، شب ابراهیم حضرت خضر رو داخل خواب دید. خضر بهش گفت فردا صبح که از خواب بلند شدی میری پیش داروغه شهر رو میگی که حاضرم برم، اما چیزایی میخوام که باید به من بدی. اگه داروغه گفت چی میخوای بهش میگی که 7 شتر برنج و روغن و قند میخوام. همه اونها رو که گرفتی اونها رو میاری داخل خونه و برای مادرت خالی میکنی که اقلن خرجی مادرت رو تأمین کرده باشی. بعد هم میری یه چوب 2 شاخه از یه درخت میکنی و میای از دروازه میری بیرون و وقتی رفتی بیرون چشماتو میبندی و اسم من رو صدا میزنی. توی دلت میگی یا خضر منو ببر هندوستان و در اون جایی که سیب و به هستن من تو رو ظاهر میکنم. وقتی رسیدی اونجا یه باغ میبینی. در باغ بازه اما روی زمین پر از دیوه که همه اون دیوا خوابیدن. از روی دیوار رد میشی. نترس، دیوا بلند نمیشن. میرسی کنار یه استخر. 2 درخت میبینی. درخت توی اون باغ زیاده اما اون درخت سیب و به کنار استخر آبه. 2 شاخه رو میندازی بیخ سیب و میچینیش. سیب یهو صدا میزنه چید. دیوا همین که خوابن توی خواب میگن کی چید؟ سیب میگه چوب چید. باز دیوا میگن چوب که چوب رو نمیچینه. سیب رو میکنی و بعد شروع میکنی به همین طوری که سیب رو چیدی به رو میچینی. باز به صدا میزنه چید. دیوا میگن کی چید؟ به میگه چوب چید. دیوا هم جواب میدن چوب چوبو نمیچینه. سیب و به رو بر میداری و بدون اینکه پشت سرتو نگاه کنی از باغ میای بیرون. دوباره من رو صدا میزنی و من تو رو بر میگردونم به شهر. شب هم میری خونتون و صبح که بلند شدی نمیری پیش داروغه. چند روزی رو توی خونه استراحت کن. بعد از چند روز سیب و به رو بردار و برو پیش داروغه. ابراهیم وقتی صبح از خواب بلند شد تموم اون چه رو که داخل خواب دیده بود یادش بود. پس صبح بعد از اینکه صبحانه‌شو خورد رفت به سمت داروغه خونه و داروغه رو خواست. وقتی داروغه رو دید بهش گفت من میرم هندوستان، فقط این اقلام رو میخوام. 7 شتر آرد و برنج و شیر و قند و چای و اینها. داروغه به رئیس شبگردو گفت هر چی میخواد بهش بدین و به ابراهیم گفت اگه سیب و به رو نیاری سرت رو میدم ببرن. ابراهیم گفت باش، اگه نیاوردم هر کاری که دلتون خواست بکنید.
به دستور داروغه ابراهیم هرچی که خواسته بود بهش دادن و ابراهیم همه رو آورد خونه و به مادرش تحویل داد. بعد اومد از یه درخت توی باغای اطراف یه چوب 2 شاخه گیر آورد و کند. برگشت به خونه و به مادرش گفت مادر جون من دارم میرم، برام دعا کن. ابراهیم بعد از اینکه از داروغ خونه اومد بیرون به سمت دروازه شهر رفت. وقتی پاشو از دروازه شهر بیرون گذاشت، طبق گفته خضر توی خواب چشماشو بست و توی دلش از حضرت خضر خواست تا اون رو به هندوستان ببره. ابراهیم وقتی چشماشو باز کرد دید پشت در یه باغ بزرگه. فکرشو هم نمی کرد که واقعا این اتفاق افتاده باشه. وارد باغ که شد دید گوش به گوش باغ دیوای بزرگ خوابیدن. از کنار دیوار رد شد و رفت به سمت استخری که توی خواب در موردش شنیده بود. دید بله، کنار استخر 2 درخت هست، یکیش سیب و یکیش به. چوب 2 شاخش رو بلند کرد تا سیب رو از درخت بچینه. تا چوب به سیب خورد یکهو صدای سیب بلند شد و گفت چید چید. دیوا با چشمای بسته همه با هم گفتن کی چید؟ سیب گفت چوب چید. دیوا هم دوباره یک صدا گفتن چوب که چوبو نمیچینه و دوباره خوابیدن. ابراهیم که دید هربش داره جواب میده خوشحال شد و با 2 شاخش از درخت کناری به رو هم چید. به هم یکهو زبون باز کرد و گفت چید چید. دیوا باز بیدار شدن و گفتن کی چید؟ به گفت چوب چید. دیوا هم دوباره گفتن چوب که چوبو نمیچینه. ابراهیم هم بدون اینکه پشت سرشو نگاه کنه از باغ اومد بیرون. چشماشو بست و توی دل خضر رو صدا زد. و وقتی چشماشو باز کرد دید پشت دروازه شهر خودشونه. ابراهیم یواشکی که شبگردان نبیننش خودشو رسون به خونه و چند روزی رو خونه پیش مادرش موند و بعد رفت داروغ خونه تا سیب و بهی که داروغ خواسته بود رو تحویل بده. ابراهیم وقتی به داروغه رسید و سیب و بهو تحویل داد، چشم رئیس شبگردا که بهش افتاد از تعجب شاخ در آورد. شروع کرد به تکون دادن سرش. میخواست به ابراهیم بفهمونه این بار یه جایی میفرستمت که دیگه برنگردی. اما این وسط داروغه که دید سیبه ازش صدای دلنگ دلنگ تار بیرون میاد و به هم داره میرقصه، مات و مبهوت بهشون خیره شد. بعدم دستور داد تا رئیس شبگردا از خزانه شهر 100 سکه طلا به ابراهیم بده. ابراهیم هم 100 سکه‌شو که گرفت شاد و خرامون برگشت خونه. حالا اینکه چرا تو قصه سیب و به یکیشون تار میزنه اون یکی قر میده، به نظر من از هنر خاص این 2 میوه نبوده. در اصل ساقی داروغه شهر موتوری بوده. حالا ما کاری نداریم. القصه ابراهیم هنوز از داروغه خونه دور نشده بود که دید پشت سرش یکی داره صداش میکنه. برگشت و دید رئیس شبگرداست. اومد جلو به ابراهیم گفت من تو رو جایی فرستادم که هر تیکت قسمت یه دیو بشه. حالا چجوری تونستی اون سیب و بهو بیاری؟ نمیدونم. اما این سری یه جایی میفرستمت که دیگه بر نگردی. ابراهیم هم در جوابش گفت حالا دیدی که صحیح و سالم برگشتم، تو هم هر کاری از دستت برمیاد بکن. ابراهیم وقتی برگشت خونه مادرش پرسید چی شد؟ اونا رو تحویل داروغه دادی؟ دیگه چیزی ازت نخواست؟ ابراهیم هم کل ماجرا رو تعریف کرد. بعدم به رئیس شبگردا اشاره کرد که دوباره تهدیدش کرده. مادرش هم بهش امیدواری داد که اتفاقی نمیافته. اما بگیم از رئیس شبگردا که همینطور دست روی دست نذاشت. از اونجایی که آدم کینه‌ای مریضی بود، چند روز که گذشت دوباره داروغه اومد به داروغه خونه و یه نگاهی به اطراف انداخت و باز شروع کرد به تعریف کردن که عجب داروغه خونه‌ای داریم، چه شبگردایی، چه سردارایی، چه سیبی، چه بهی. داروغه شهر از اونجایی که شما هم قطعاً با مسئولین حکومتی آشنا هستین کاروباری نداشت. صبح به صبح میومد داروغه خونه، یه نگاهی مینداخت به در و دیوار و غیر دادن این به و تار زدن اون سیبه و عشق میکرد. این سری هم همین کارو کرد. اما باز این رئیس شبگردا که اتفاقاً اون هم آدم بیکار و مریضی بود و سادیست داشت، گفت قربانتان شوم، داروغه خونه خوبی داریم، اما داروغه هم که اما اگر تو کتش نمیرفت گفت اما چی؟ رئیس شبگردا گفت قربان،
اینجا یه مرغ سخنگو کم داره. مرغ سخنگو تنها مرغی توی دنیاست که مثل انسان حرف میزنه. داروغه که نظرش جلب شد گفت این مرغ کجا هست؟ کی میتونه اونو اینجا بیاره؟ رئیس شبگردام گفت قربان، فقط ابراهیم، غیر از اونم هیچ کس نمیتونه بره و اونو بیاره. داروغه هم گفت من نمیدونم تو چه دشمنی با این پسره داری که همش اونو به این چیزا میفرستی. خلاصه اونقدر رئیس شبگردا به گوش داروغه خوند تا آخر داروغه چند تا شبگرد و فرستاد در خونه ابراهیم بیچاره و اونا هم پسر رو آوردن به داروغه خونه. داروغه تا ابراهیمو دید گفت ابراهیم باید هر چه زودتر بری و برای من اون مرغ سخنگو رو پیدا کنی و بیاری. ابراهیم که بیخبر از همه جا تموم موهای تنش دچار ریزش شده بود گفت کی؟ من؟ داروغه هم رو کرد به رئیس شبگردا و گفت لوکیشن رو به ابراهیم بگو که زودتر بره اون مرغ سخنگو رو بیاره. باید بره شهر عجوز و مجوز. بزرگترین باغ اون شهر مال رئیس عجوز و مجوز هست. توی اون باغ چایی هست که مرغ ته اون چاهه. کافیه مرغ رو صدا کنه تا مرغ بیاد بالا، اونو برداره و بیاره. القصه دوباره به ابراهیم 40 روز وقت دادن تا مرغ سخنگو رو بیاره. ابراهیم بیچاره خداحافظی کرد و برگشت خونه. از در که اومد تو مادرش گفت چه خبر شده؟ چرا پریشونی؟ ابراهیم هم گفت این دفعه داروغه ازم مرغ سخنگو خواسته. آخه من از کجا مرغ سخنگو بیارم؟ اصلا من نمیدونم این شهر عجوز و مجوزی که میگن کجا هست. شب که رسید مادر ابراهیم همچین یه شام توپل مپل چرب و نرمی درست کرد و با پسر با هم نشستن و خوردن. بعدم هر کدوم به رخت خواب خودشون رفتن. اما ابراهیم باز توی خواب حضرت خضر رو دید که بهش گفت ابراهیم قصه نخور، بیا شکول بخور. ابراهیم هم ناغافل گفت شکول چیه؟ خضر گفت هیچی بابا، اون شکلاتای کف دستمو میگم، بی خیال. ببین قصه مرغ سخنگو رو نخور. فردا صبح که از خواب پا شدی نون و چایی تو که خوردی میری سراغ داروغه و میگی من مرغ سخنگو رو میارم. داروغه میگه چی میخوای؟ تو هر اون چیزی که سری قبل گرفتی رو بازم ازش بخوا. فقط خودت هم برای این سفر به یه گلاب پاش و 2 تا شیشه گلاب و 3 تا کله قند نیاز داری. بعدش هم از دروازه شهر میری بیرون، چشماتو میبندی، باز منو توی دلت صدا میکنی تا من ببرمت شهر عجوز و مجوز. وقتی وارد شهر شدی همون اول یه باغ خیلی بزرگ میبینی. وارد باغ که شدی بیش از 1000 تا آدم میبینی که همه‌شون تبدیل به سنگ شدن، چون همه اومده بودن مرغ ببرن ولی نتونستن و سنگ شدن. اما نترس، از اونا رد شو. وسط باغ یه چاهه، برو لب چاه یه دونه از کله قندا رو بنداز توی چاه و بعدش داخل چاه بگو مرغ سخنگو بیا بالا. این رو که میگی تا زانوت تبدیل به سنگ میشه. اما نترس، یه سنگ دیگه بنداز و دوباره صداش کن. این سری تا زیر بغلت سنگ میشه. بازم نترس. دفعه 3 که کله قندو انداختی و صداش زدی یه مرغ طلایی از داخل چاه میپره بیرون و میشینه سر شونت. اولین کاری که میکنی باید گلاب پاشو بگیری جلوی نوکش تا از اون گلاب بخوره. مرغ هر بار که گلابو میخوره بعدش با نوکش به سمت تو گلاب میپاشه و تو از اون صورت سنگی که هستی خارج میشی. بعدم باقی گلابا رو میریزی رو سر و بال مرغ. مرغ بلند میشه و تو هوا همینطور که پرواز میکنه روی همه سنگای باغ گلاب میپاشه. بعدم برمیگرده و میشینه سر شونه خودت. بعدش سری از باغ بیا بیرون، چرا که اون سنگا دوباره تبدیل به آدم میشن و عقب تو مرغ میان. سری خودتو به بیرون باغ برسون و چشماتو ببند و منو صدا کن تا برت گردونم. ابراهیم صبح که بیدار شد رفت داروغ خونه و گفت من آماده‌ام که برم، فقط این لیست چیزاییه که نیاز دارم. مایحتاج مادرشو بار شتر کرد و اومد بهش داد و کوله راهشو بست تا بره به شهر عجوز و مجوز. از دروازه شهر که خارج شد چشماشو بست و توی دل خضر رو صدا زد. چشماشو که باز کرد دید توی شهر عجوز و مجوزه.
شهر شلوغی که ساکنین پاکوتاهش با گوشای بزرگشون داخلش زندگی میکردن. ابراهیم از همون اول شهر چشمش به انتهای خیابون و یه باغ بزرگ افتاد. از میون بازار عجوز و مجوز که رد میشد همه نگاهش میکردن. بعضی از عجوز و مجوزها هم چپ چپ نگاش میکردن که این آدمیزاده اینجا چی میخواد. اونور دریای نمور یه شهر رویایی و دور، با مردم گشاد گوش، نه آدمن نه دیو و زار، نه پریان نه جن غار، عجوز مجوز اسمشونه، گله داری کارشونه. ابراهیم بدون اینکه توجهی بکنه به این جماعت سرشو انداخت پایین و رفت تا دم باغ. در باغو که باز کرد دید از اول باغ تا اون چاهی که خضر گفته بود یه عالمه از آدما و عجوز مجوزاییه که اینجا اومده بودن تا مرغو بگیرن ولی تبدیل به سنگ شدن. همینجور که ابراهیم مات و مبهوت این باغ جادو شده بود 2 عجوز و مجوز دوقلو پریدن جلوش و گفتن باغ طلسم سفره رنگی نداره، طلای سنگی نداره، مرغ نغمه خون تو چاهش خوابیده، صداش کنی سنگ میشی، خزون آذرنگ میشی، هر کی که پاش به باغ رسید به آخر کارش رسید. تا اینو گفتن دویدن و فرار کردن. ابراهیم ترس تمام وجودشو گرفته بود، اما دلش هم قرص بود که خضر یه بار نجاتش داده حتما این بار هم حربش جواب میده. خلاصه خودشو رسون وسط باغ پای چاه، یکی از کله قندا رو از توبرش در آورد و انداخت داخل چاه. یکهو تا زانوهاش تبدیل به سنگ شدن. یه نفس عمیق کشید و دومی رو هم انداخت و مرغ سخنگو رو صدا کرد تا زیر بغلش تبدیل به سنگ شد. سومی رو که انداخت دید صدای پر زدنی از ته چاه اومد و مرغ طلایی از توی چاه پرید روی شونش. همون کاری که خضر گفته بود رو انجام داد. گلابو به مرغ داد. مرغم گلابو پاشید به تن ابراهیم تا طلسم سنگش شکسته شد. بعدش هم بال و پر مرغ رو پر از گلاب کرد تا مرغ با پرواز و پاشیدن گلاب روی سنگا همه طلسما رو بشکونه. مرغ طلسما رو که شکست اومد روی شونه ابراهیم. ابراهیم هم معطلش نکرد و به سمت در باغ دوید. پشت سرش یکی یکی آدما و عجوز مجوزا طلسمشون میشکست و تا مرغ روی شونه ابراهیم میدیدن به سمتشون میدویدن. ابراهیم تا از در باغ خارج شد با استرس چشماشو بست و توی دل خضر رو صدا زد. چشماشو که باز کرد دید پشت دروازه شهر خودشون و مرغم روی شونشه. ابراهیم پشت دروازه شهر صبر کرد که شب بشه و جلب توجه نکنه. بعدم آروم و یواشکی خودش رو رسون تا خونه و چند روزی رو توی خونه استراحت کرد تا روز 40 رفت داروغه خونه. مرغ گذاشت رو میز داروغه. داروغه وقتی به بال طلایی مرغ نگاه کرد چشماش برق زد، اما برای اینکه ببینه واقعا مرغ حرف میزنه یا نه به مرغ گفت خوش اومدی. مرغ هم در جواب گفت قربون شما. داروغی که از این دستاورد جادویی دومم خوشحال بود به رئیس شبگرداش گفت 200 سکه طلا به ابراهیم بدن و راهی خونش کنن. اما رئیس شبگردا حسابی کفری بود که این پسر چجوری دوباره جون سالم به در برده. ابراهیم با 200 سکه طلا برگشت خونه و چند روزی رو با خوشحالی کنار مادرش زندگی کرد، غافل از این که رئیس شبگردا تو یه روز طبق معمول که داروغه و رئیس شبگردا توی داروغه خونه نشسته بودن و با کیشمیشاشون بازی میکردن، رئیس شبگردا گفت خان داروغه، از پدر خدا بیامرزتون خبری دارین؟ پدرمو خدا رحمت کنه، اما چه خبری آخه؟ پدرتون دیشب به خوابم اومد. خیلی عصبانی بود. والا تو خواب بهم گفت به این پسر ناخلف من بگو تو این چند سالی که بعد از من داروغه شهر شدی و از صدقه سر من به این نون و نوارسیدی، چرا یکی رو نفرستادی بیاد یه سری به من بزنه ببینه من تو چه حالیم، چی میخوام، اصلا چی کار میکنم. داروغه در جواب رئیس شبگردا گفت رئیس چی میگی؟ مگه میشه رفت اون دنیا و برگشت؟ اصلا کجا هست اون دنیا که بشه رفت؟ داروغه این که عزایی نداره.
پدرتون تو خواب بهم گفت چجوری میشه رفت اونور. گفت باید قبرشو بکنین و یکی که مورد اطمینانشه رو بذارید توی قبر تا شب ملائکه بیان و ببرنش پیش پدرتون. داروغه یکم فکر کرد و گفت آخه من اون یه نفر رو از کجا پیدا کنم که راضیشه بره تو قبر؟ اون یکی رو من سراغ دارم. ابراهیم. این فقط کار ابراهیمه. خلاصه اینقدر رئیس شبگردا تو اون حال به گوش داروغه خوند که داروغه باز چند تا شبگرد و فرستاد در خونه ابراهیم بخت برگشته تا بیارنش داروغه خونه. داروغه تا ابراهیم وارد شد گفت ابراهیم پسرم یه کاری برات دارم، میخوام یه جایی بفرستمت که اگه بری و از اونجا برام خبر بیاری هر چی بخوای بهت میدم. ابراهیم هم گفت کجا باید برم؟ داروغه هم نه گذاشت و نه برداشت، گفت تو قبر بابام، باید بری اون دنیا و ازش خبر بیاری. ابراهیم که باز موهاش به تنش ریخت تو دلش گفت بابا تو رو خدا این ساقی تو عوض کن. اما چیزی که به زبون آورد این نبود، چون اگه اینو میگفت سر و ته از دروازه شهر آویزونش میکردن. پسر بیچاره گفت چشم، فقط 40 روز به هم وقت بدین تا این کارو بکنم. بعد از داروغه خونه اومد بیرون که بره سمت خونه. به خونه که رسید چشماش سرخ، کارد میزدی خونش در نمی اومد. مادرش گفت ابراهیم چی شده؟ ابراهیم هم کل ماجرا رو برای مادرش تعریف کرد. مادرش هم دلداریش داد که اگر اون دوتای قبلی رو تونستی انجام بدی این یکی رو هم حتما میتونی. شب که شد شامو خوردن و خوابیدن، اما ابراهیم تا خوابش برد باز حضرت خضر اومد به خوابش و گفت ابراهیم چطوری پسرم؟ قصه نخور، مگه من مردم؟ حالا خوب گوش بده تا بهت بگم باز چیکار کنی. صبح که بیدار شدی میری توی زیر زمین و شروع میکنی به کندن یه تونل به سمت قبر پدر داروغه. وقتی تونل آماده شد میری و به داروغه میگی من آماده‌ام. تو رو که گذاشتن تو قبر و رود و پوشوندن از راه تونل برمیگردی به سمت خونتون. فقط پشت سرت گودالی که کندی رو حتما پر کن. بعد از یه هفته که توی خونه موندی این کاغذی که وقتی صبح بیدار میشی زیر سرت گذاشتم و میبری و تحویل داروغه میدی. کاغذ به خط و امضای پدر داروغه است. حواست باشه کاغذو فقط به خود شخص داروغه بده، نه کس دیگه. صبح ابراهیم و مادرش مشغول کندن چاله شدن. 1 هفته تمام طول کشید تا تونستن اون چاله رو کامل کنن. بعد 40 روز ابراهیم رفت داروغه خونه و گفت من آماده‌ام. داروغه و آدماش ابراهیمو بردن و گذاشتن توی قبر و روش و دوباره پر از خاک کردن. ابراهیم هم معطل نکرد و از راه تونلی که کنده بود برگشت به سمت خونه‌شون و 1 هفته داخل خونه موند. بعد از 1 هفته نامه‌ای که خضر گذاشته بود زیر سرش رو برداشت و رفت داروغه خونه. وقتی رسید داروغه خونه داروغه اونجا نبود، اما رئیس شبگردا تا چشش به ابراهیم افتاد چشماش 4 تا شد. گفت تو خبر آوردی؟ ابراهیم هم گفت آره، یه کاغذ از پدر داروغه آوردم. رئیس شبگردا گفت خیلی خوب، کاغذو بده من خودم به داروغه میدم. اما ابراهیم یک کلام گفت من کاغذو غیر از شخص داروغه به هیچ کس دیگه‌ای نمیدم. تو همین چک و چونه زدنا و خود داروغه از راه رسید. تا ابراهیمو دید با تعجب پرسید ابراهیم واقعا خودتی؟ خبری آوردی از بابام؟ بله قربان، یه نامه از پدرتون آوردم. چشم داروغه اول افتاد به مهر و امضای باباش. انقدر خوشحال شد که ادامه نامه رو نخوند و دستور داد 1000 تا سکه به ابراهیم بدن. داروغه وقتی ابراهیم رو راهی کرد سر حوصله اومد و نشست نامه باباشو خوند. پدرش نوشته بود پسرم سلام، حالت چطوره؟ امیدوارم حالت خوب باشه. حال من که خیلی خوبه. اینجا تو بهش یه قصر بزرگ دارم. چند تا حوری در دافم دارم که خب کارامو انجام میدن. اما اصل مطلب این نیست. من به تو گفته بودم یه آدم آشنا رو بفرستی، تو برش یه آدم غریبه رو فرستادی تو چی بشه؟ من یه پیغامی دارم که فقط باید به یه آدم معتمد بگمش. هیچ کسم بهتر از این رئیس شبگردان نیست. این آدم بی خوده. سریعا رئیس شبگردان رو بفرست تو قبر من تا پیغاممو به دستت برسونم.
با امید دیدار. داروغه نامه رو که خوند سریع رو کرد به رئیس شبگردا و گفت بابام تو رو خواسته، پیغامی داری که فقط باید به یه آدم معتمد بگه. تو باید هرچه زودتر بری تو قبر و پیغامو بیاری. رئیس شبگردا که خونش از ترس خشک شده بود هیچی نمیتونست بگه، چون اگر میخواست شکایتی کنه دروغ خودش که ابراهیمو فرستاده بود توی قبر لو میرفت. پس از داروغه 40 روز مهلت خواست. رئیس شبگردا سریع از داروغه خونه اومد بیرون و یه راست رفت در خونه ابراهیم. ابراهیم گفت باز چی میخوای؟ ابراهیم، هرچی بخوای بهت میدم. فقط بهم بگو چه جوری از اون دنیا خبر آوردی؟ مگه میشه کسی بره اون دنیا و برگرده؟ چرا نمیشه؟ من که رفتم آوردم، تو هم برو خبر بیار. هرچی رئیس شبگردا التماس کرد ابراهیم نگفت که نگفت. ابراهیم که دیگه از دست این رئیس دیوانی شبگردا خلاص شده بود، خوشحال و شاد و خرامون و زرنج برگشت سمت خونه. اما شب که شد بازم خضر اومد به خواب ابراهیم. ابراهیم پاشو بابا. ببین اون جونوری که تو اول شکار کردی اسمش جونور ارگنج بود. اون باغ طلسم بود، طلسمش هم به اسم تو بود که اونو بشکنی. با کشتن اون جونور طلسمش هم شکسته شد. وقتی من این شجاعت تو رو دیدم تصمیم گرفتم همه جا کمکت کنم. فردا که بیدار میشی داروغ آدم میفرسته در خونت تا تو رو به مقام ریاست شبگرداش برسونه. خیلی مراقب باش که با این مقام به کسی ظلم نکنی. تا خواب بعدی خداحافظ. صبح که شد ابراهیم با صدای در زدن از خواب بیدار شد. دید چند تا شبگرد از داروغه پیغامی آوردن که بر اساس اون ابراهیم به ریاست شبگردای شهر منصوب شده. ابراهیم رئیس شبگردای شهر شد و تا آخر عمر به کسی ظلم نکرد. اما اینا فقط تو قصه است. فندق و نون و پسته است. مگه میشه شما رئیس شبگردا بشی و ظلمی نکنی؟ ابراهیم هم یک آدم ظالمی شد، خون ملتم کرد تو شیشه. اما نتیجه اخلاقی این داستان چی بود؟ خب نتیجه اخلاقی این داستان این بود که فرقی نمیکنه شما تو چه مقام و منزلتی باشید. داروغه هم که باشی در به در دنبال سیب میزنه به میرقصه و به میزنه سیب میرقصه میگردین، یا دنبال مرغ سخنگو میگردین، یا میخواین برین تو قبر باباتون از باباتون خبر بگیرین. قصه ما به سر رسید، کلاغه به خونشم رسید، کاسه ماست و سر کشید. این بود اولین قسمت از سری اپیزودهای شب قصه پادکست داستامینوفن. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. حتما نظراتتون رو با ما به اشتراک بگذارید هر جایی که دارید این پادکست رو گوش میکنید، و یا اگر دارید از طریق کانال یوتیوب به صورت ویدیوکست اون رو میبینید. اگر دارید از طریق یوتیوب میبینید لطفاً ما رو دنبال بکنید و لایک و کامنت یادتون نره. تا قصه بعدی، قصتون بی قصه.